روزگاری دختر 17 ساله‌ای بود که از وقتی خیلی بچه بود شبا خوابش نمی‌برد. هیچکس متوجه نمی‌شد چرا دخترک شبا تا صبح به سقف اتاقش خیره میشه. گریه رهاش نمی‌کرد، حتی توی شادترین لحظات زندگیش هم سایه اندوه همیشه بالای سرش بود. اطرافیانش ازش می‌پرسیدن چرا گریه می‌کنه و اون فقط میگفت نمی‌دونم. شبای هیولا با چشمای بیرون زده و صورت چروک و گود افتاده توی لونه ذهنش خرابکاری می‌کرد و اذیتش می‌کرد. هیولا همیشه پشت گوش سمت راستش بود. دخترک همیشه حضور هیولا رو اونجا حس می‌کرد و نمی‌تونست چشماشو ببنده. به خیلی چیزا بدبین بود. اصلا نمی‌دونست این بدبینی از کجا نشأت می‌گیره. همیشه یه خانمجون عصبانی توی سرش داشت که با چوب بالا سرش ایستاده بود و دعواش می‌کرد. دخترک قصه ما این سالها خیلی اذیت شد تا اینکه آبان ماه 1399 با برادرش یه صحبت کامل راجع به اتفاقایی که براش میافتادن داشت. برادرش اون رو با یک فرایند به اسم تراپی آشنا کرد و دختر قصه تصمیم گرفت که پیش یک روانشناس بره. حتما الان دارید از خودتون میپرسید تراپی چیه؟ تراپی فرایند درمانی روانیه و توسط آدمایی اجرا میشه که روان انسان رو مطالعه میکنن و مورد بررسی قرار میدن. فرایند درمانی که درمانگر در بستر یک رابطه انسانی تکنیک‌های پژوهش شده و اثبات شده‌ای را به کار میگیره تا اثرات درمانی رو ایجاد بکنه که فرد احساس و عملکرد بهتری نسبت به خودش و دنیاش داشته باشه. و من دلم میخواد اسم سمزدایی رو بهش بدم که الان متوجه میشید چرا. خیلی از اتفاقایی که برامون میافتن، رفتارهایی که از خودمون نشون میدیم و احساساتی که داریم از جایی نشأت میگیرن که بهش میگن ناخودآگاه. ناخودآگاه ما بخش بزرگی از روح و روان ما رو تشکیل میده ولی ما بهش احاطه کامل نداریم. به قول فروید که روانشناس معروفه، ناخودآگاه و خودآگاه ما انسان‌ها مثل یک کوه یخ میمونن که بخش کوچیکی از این کوه یخ بیرون از آبه و دیده میشه که همون خودآگاهه، اما ناخودآگاه ما اون بخش بزرگی از کوه یخه که زیر آبه و دیده نمیشه. رفتن پیش تراپیست یا همون روانشناس میتونه به ما کمک کنه که ذهنمون رو سر و سامون بدیم و بفهمیم چرا و چطوری بعضی کارا رو انجام میدیم. راستشو بگم پیدا کردن این همه اطلاعات راجع به خودمون میتونه به ما کمک کنه که بهتر دیگران رو درک کنیم و کمتر سمت قضاوت آدمو بریم. دوستان و خانواده درسته که ما رو میشناسن و همین دلیل بودنشون و اهمیت دادنشون میتونه برای ما دلگرم کننده باشه. اما باید بدونیم که افق دید اونا کاملا با یه روانشناس حرفه‌ای و آموزش دیده متفاوته و همه مردم سواد لازم رو در این زمینه ندارن. رفتن پیش روانشناس لازم نیست پر از دلیل باشه. مراجعان به تراپی الزاماً بیمار یا مجنون نیستن. فردی با سلامتی کامل هم میتونه برای اینکه از احساسات خودش آگاهی پیدا کنه پیش روانشناس بره. یا حتی خود شما میتونید برای اینکه از احساسات خودتون آگاهی پیدا کنید و بدون اینکه کسی قضاوتتون کنه پیش یک نفر صحبت کنید پیش روانشناس برید. ما توی دنیای زندگی میکنیم که لازم نیست حتما احساس خودکشی و مرگ داشته باشید تا فکر کنید کمک لازم دارید. در واقع زدودن آفات و سمومی که هر لحظه دارن وارد ذهن ما میشن و ما رو اذیت میکنن میتونه برای همه کمک کننده باشه. پس بهتر هر چه زودتر به احساسات و عواطف درونتون اهمیت بدید و برای صحبت کردن پیش یک فرد مطمئن برید. دختر 17 ساله قصه ما امروز جلوی شما ایستاده و داره بدون اضطرابی که همیشه دست و پاشو میبست براتون صحبت میکنه. شبا خوابش میبره و خوابای رنگی میبینه. دیگه حس نمیکنه همه اتفاقا تقصیر خودشن و به خودش حق میده. و همه اینا به لطف دکتر عزیزشه که 1 سال همراهش بوده و کمک کرده که سمهای ذهن دخترک پاک بشن و ذهنش رو به رهایی بره. اما یادتون نره که شما هم به یک ذهن رها نیاز دارید و چه کسی بهتر از یه فرد آموزش دیده و حرفه‌ای مثل یک روانشناس.